ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. محفل ادبی به استقبال جشن هزاره شاهنامه بی‌زوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل لایق شیرانی. چندان که شنوندگان عزیز یاد دارند، در گفتار سابق ما به جای رسیدیم که افراسیاب و پیران یک هفته با هم شاد بودند، اما از شاه ایران به نام سالار توران سپاه نامه آمد که تا به دریای چین برود و سراسر باج کشور را بخواهد. چون به درگاه پیران سپاه آمد، او به جانبی رفت که شاه فرموده بود. در این میان از افراسیاب به سیاووش نامه رسید که بعد از رفتن سیاووش یک زمان بی‌غم نبودن او را اظهار می داشت. اما در این وقت سیاووش به ساختن شهری مشغول بود که مردم سیاوخشگردش نام نهادند. پیران از هند و چین به دیدن سیاوخشگرد آمد، همچنین از کاخ فرنگیس دیدن کرد. پس یک هفته پیران و سیاووش با هم شادمانی کردند. پیران به سوی خوتن بازگشت و بر گلشهر از سیاوخشگرد و شهریاری سیاووش و شادبختی فرنگیس حکایت کرد و بعد نزد افراسیاب آمد، همچنین از سیاوخشگرد قصه کرد. افراسیاب این قصه را شنیده گرسیوز را به نزد سیاووش فرستاد. همچنین فرمود که به سیاووش و فرنگیس هدیه های ارزنده برد و بداند که چرا سیاووش از ایران هیچ یاد نمیگیرد. پگاه روز دیگر گرسیوز با پیغام و هدیه شاه نزد سیاووش رسید. در این هنگام باز پیام رسید که از جریره کودکی به دنیا آمده و او را فرود نام نهادند. سیاووش از این خبر شادان شد و فرستاده چندین درم مژدگانی داد. گرسیوز چون این مژده را شنید، دریافت که پیران با شاه سیاووش جفت شد. پس به کاخ فرنگیس رفتند و این خوش خبر را برش گفتند. و اکنون دنباله داستان را بشنوید. گویندگان بیرنگ کهدامنی، گلنسا زمانی، ساربان و کمینه.
بازگشتن گرسیوز و بدگویی کردن پیش افراسیاب. چنین تا به درگاه افراسیاب برفت و نکرد هیچ آرام و خواب. چون نزدیک سالار توران سپاه رسید و بپرسید هر گونه شاه. فراوان سخن گفت و نامه بداد، بخواند و بخندید و برگشت شاد. نگه کرد گرسیوز نامدار، بدان تازه رخساره شهریار. همی بود یک دل پر از کین و درد، بدانگه که خورشید شد لاجورد. بیامد ز پیش رد افراسیاب، به کین و درشتی گرفته شتاب. همه شب بپیچید تا روز پاک، همی جامه قیرگون کرد چاک. سر مرد کینه نیامد به خواب، بیامد به نزدیک افراسیاب. ز بیگانه پردخته کردند جای، نشستند و گفتند هر گونه رای. بدو گفت گرسیوز ای شهریار، سیاوش دگر دارد آیین و کار. فرستاده آمد ز کاووس شاه، نهانی به نزدیک او چندگاه. ز روم و ز چین نیزش آمد پیام، همی یاد کاووس گیرد به جام. برو انجمن شد فراوان سپاه، بپیچید از او ناگهان جان شاه. اگر تور را دل نگشتی دژم، ز گیتی به ایرج نکردی ستم. دو گوهر یکی آتش و دیگر آب، به دل یک ز دیگر گرفته شتاب. تو خواهی که بر خیره جفت آوری، همی باد را در نهفت آوری. اگر کردمی بر تو این بد نهان، مرا زشت نامی بودی در جهان. دل شاه از این کار شد دردمند، پر از غم شد از روزگار نژند. بدو گفت بر من تو را مهر خون، بجنبیده شد مر تو را رهنمون. 3 روز اندر این کار رای آوریم، سخنهای بهتر به جای آوریم. چو این کار گردد خرد را درست، سر رشته آنگاه باید جست. چو 3 روز بگذشت افراسیاب، همی زد به تدبیر در آتش آب. 4م چو گرسیوز آمد بدر، کله بر سر و تن بسته کمر. سپهدار توران ورا پیش خواند، ز کار سیاوش فراوان براند. بدو گفت که یادگار پشنگ، چه دارم به گیتی جز از تو به چنگ. همه رازها بر تو باید کشاد، به ژرفی ببین تا چه آید یاد. از آن خواب بد شد دل من غمی، به مغز اندر آورد لختی کمی. نبستم به جنگ سیاوش میان، نیامد از او نیز ما را زیان. چو او تخت پرمایه پدرود کرد، خرد تار و مهر مرا پود کرد. سپردم بدو کشور و گنج خویش، نکردیم یاد
از غم و رنج خویش. به خون نیز پیوستگی ساختم، دل از کین ایران بپرداختم. بپیچیدم از گنج و فرزند روی، گرامی دو دیده سپردم بدوی. پس از نیکویی ها و صد گونه رنج، فدا کردن کشور و تاج و گنج. گریدون که من بدسگالم بدوی، ز گیتی برآید بسی گفت و گوی. برو بر بهانه ندارم به بد، گر از من بدو اندکی بد رسد. زبان برگشایند بر من مهان، درفش شوم در میان جهان. نیاید پسند جهان آفرین، نه نیز از بزرگان روی زمین. ز دد تیز دندانتر از شیر نیست، که اندر دلش بیم شمشیر نیست. اگر بچه او شود دردمند، کند مرغزاری تباه از گزند. اگر ما بشوریم بر بیگناه، پسندت کجا داور گور و ما. ندانم جز آن کش بخوانم بدر، و زیدر فرستمش سوی پدر. اگر گاه جوید گر انگشتری، از این بوم و بر بگسلد داوری. بدو گفت گر سیوز ای شهریار، مگیر این چنین کار پرمایه خوار. از ایدر گر او سوی ایران شود، برو بوم ما پاک و ایران شود. بر این داستان زد یکی رهنمون، که بادی که از خانه آید برون. ندانند درمان آن را ببند، اگر بد نخواهی تو می نوش پند. به درمان او کی رسیدن توان، سخن بشنو ای شهریار جهان. نبینی از او جز همه درد و رنج، پراگندن دوده و نام و گنج. هر آنگه که بیگانه شد خویش تو، بدانست راز کم و بیش تو. از او خویشتن را نگهدار باش، شب و روز بیدار و هوشیار باش. چو بشناخت او راه سامان تو، تواند بدی کرد بر جان تو. نبینی که پروردگار پلنگ، نبیند ز پرورده جز درد و جنگ. چو افراسیاب این سخن باز جست، همه گفت گر سیوز آمد درست. پشیمان شد از رای و کردار خویش، همه تیره دانست بازار خویش. چنین داد پاسخ که من زین سخن، نه سر نیک بینم پدید و نه بن. بباشیم تا کار گردان سپیر، چگونه کشاید بر این کار چیر. به هر کار بهتر درنگ از شتاب، بمان تا بتابد بر این آفتاب. ببینم که رای جهاندار چیست، رخ شمع چرخ روان سوی کیست. وگر سوی درگاه خوانمش باز، بجویم سخن تا چه دارد براز. نگهبان او من بسم بیگمان، همی بنگرم تا چه گردد زمان. چو زو این کژی آشکارا شود، و ناچار دل بی مدارا شود. از آن پس نکوهش نباشد ز کس، مکافات بد جز بدی نیست بس. چنین گفت گر سیوز کینه جوی، که ای شاه بینادل راست گوی. سیاوش بدان آلت و فر و برز، بدان ایزدی دست و آن تیغ و گرز. نیاید به درگاه تو بی سپاه، شود بر تو بر تیره خورشید و ماه.
سیاوش نه آن است کش دید شاه، همه باسمان بر فرازد کلاه. فرنگیس را هم ندانی تو باز، تو گویی شده است از جهان بی نیاز. سپاهت بدو باز گردد همه، نباشد شبان چون نباشد رمه. سپاهی که بینند شاه چنوی، بدان بخشش و رای و تابنده روی. نخواهند از آن پس به شاهی تو را، بره گاه او را و ماهی تو را. و دیگر که از شهر آباد اوی، چنان بوم فرخنده بنیاد اوی. تو خوانیش کیدر مرا بنده باش، به خواری و زاری تناگنده باش. ندیده است کس خفته با پیل شیر، نه آتش دمان از بر و آب زیر. اگر بچه شیر ناخورده شیر، بپوشد کسی در میان حریر. دهد نوش او را ز شیر و شکر، همیشه ورا پروراند به بر. به گوهر شود باز چون شد بزرگ، نترسد ز آهنگ پیل سترگ. دل نامدار اندران بسته شد، غمی بود پراندیشه و خسته شد. بدو گفت که این رای باید بسی، نیارد شتاب اندرین هر کسی. همی از شتابش بیامد درنگ، که پیروز باشد خداوند سنگ. ستوده نباشد سر بادسار، بر این داستان زد یکی هوشیار. که گر باد خیره نجستی ز جای، مگر یافتی چهره و دست و پای. سبکسار مردم نه والا بود، اگرچه گوی سر و بالا بود. برفتند پیچان و لب پر سخن، پر از کین دل از روزگار کهن. بر شاه رفتی زمان تا زمان، بداندیش گر سیوز بدگمان. ز هر گونه رنگ اندر آمیختی، دل شاه توران برانگیختی. چنین تا برآمد بر این روزگار، پر از درد و کین شد دل شهریار. سپهبد چنین کرد یک روز رای، که پردخته ماند ز بیگانه جای. بگر سیوز این داستان برگشاد، ز کار سیاوش همی کرد یاد. تو را گفت از ایدر بباید شدن، بر او فراوان بباید بدن. بپرسی و گویی بدان جشنگاه، نخواهی همی کرد کس را نگاه. به مهرت دل من بجنبد ز جای، یکی با فرنگیس خیز ایدر آی. نیاز است ما را به دیدار تو، بدان پرهنر جان بیدار تو. بر این کوه ما نیز نخجیر هست، به جام زبرجد می و شیر هست. گذاریم یک چند و باشیم شاد، چو آید از شهر آباد یاد. برامش بباش و به شادی خرام، می و جام با ما چرا شد حرام. تهی کن دل از جایگاه کیان، برفتن کمر سخت کن بر میان.
برآراست گرسیوز دامساز، سری پر ز کینه دلی پر ز راز. چون نزدیک شهر سیاوش رسید، ز لشکر زبان آوری برگزید. بدو گفت رو با سیاوش بگوی، که ای نامور زاده نامجوی. به جان و سر شاه توران سپاه، به جان و سر و تاج کاووس شاه، که از بهر من بر نخیزی ز گاه. به پیشم پذیره نیایی برا، که تو زان فزونی به فرهنگ و بخت. به فر و نژاد و به تاج و به تخت، که هر باد را بست باید میان. تهی کردن آن جایگاه کیان. فرستاده نزد سیاوش رسید، زمین را ببوسید کو را بدید. چو پیغام گرسیوز او را بگفت، سیاوش به دل گشت با درد جفت. پراندیشه بنشست بیدار دیر، همی گفت رازیست این را بزیر. ندانم که گرسیوز نیک خواه، چه گفته است از من بدان پیشگاه. چو گرسیوز آمد به درگاه اوی، پیاده بیامد از ایوان به کوی. بپرسیدش از راه و از کار شاه، ز رسم سپاه و ز تخت و کلاه. پیام سپهدار توران بداد، سیاوش ز پیغام او گشت شاد. چنین داد پاسخ که با یاد اوی، نگردانم از تیغ پولاد روی. من اینک به رفتن کمر بستم، عنان با عنان تو پیوستم. 3 روز اندرین گلشن زرنگار، بباشیم و از باده گیریم کار. که گیتی سپنج است و پر درد و رنج، بدان کس که با غم زید در سپنج. چو بشنید گفت خردمند شاه، بپیچید گرسیوز کینه خواه. به دل گفت اریدون که با من به راه، سیاوش بیاید به نزدیک شاه. بدین شیر مردی و چندین خرد، کمان مرا زیر پی بسپرد. سخن گفتن من شود بی فروغ، شود پیش شه چاره من دروغ. یکی چاره باید کنون ساختن، دلش را به راه بد انداختن. زمانی همی بود و خاموش بماند، 2 چشمش به روی سیاوش بماند. فرو ریخت از دیدگان آب زرد، به آب 2 دیده همی چاره کرد. سیاوش ورا دید پر آب چشم، بسان کسی کو بپیچد ز خشم. بدو گفت نرم ای برادر چه بود؟ غمی هست کان را نشاید شنود. گر از شاه توران شدستی دژم، به دیده در آوردی از درد نم. من اینک همی با تو آیم به راه، کنم جنگ با شاه توران سپاه. بدان تا ز بهر چه آزاردت، چرا کهتر خویشتن داردت؟ وگر دشمنی آمدستت پدید، که تیمار و رنجش نباید کشید. من اینک به هر کار یار توام، چو جنگ آوری مایه دار توام. وریدون که نزدیک افراسیاب، تو را تیره گشته است بر خیره آب. به گفتار مردی دروغ آزمای، کسی از تو برتر گرفته است جای. همه راز این کار با من بگوی، که من باشمت زین غمان چاره جوی.
بیایم همه کار آسان کنم، دل بدسگالان هراسان کنم. بدو گفت گر سیوز ای نامدار، مرا این سخن نیست با شهریار. نه از دشمنی آمدستم به رنج، که از چاره دورم به مردی و گنج. ز گوهر مرا در دل اندیشه خواست، که یاد آمدم آن سخنهای راست. نخستین ز تور اندر آمد بدی، که برخاست زو فره ایزدی. شنیدی که با ایرج کم سخن، به آغاز کینه چه افکند بن. ز کار منوچهر و افراسیاب، شدست آتش ایران و توران چو آب. به یک جای هرگز نیامیختند، ز بند خرد دور بگریختند. سپهدار توران از آن بدتر است، کنون گاو بیشه به چرمندر است. ندانی تو خوی بدش بیگمان، بمان تا برآید برین بر زمان. نخستین ز اغریرث اندازه گیر، که بر دست او کشته شد خیر خیر. برادر ز یک کالبد بود و پشت، چنان پرخرد بی گنه را بکشت. وزان پس بسی نامور بی گناه، بگشتند بر دست او بر تباه. مرا زین سخن ویژه اندوه توست، که بیدار دل باشی و تندرست. تو تا آمدستی بدین بوم و بر، کسی را نیامد ز تو بد به سر. همه مردمی جستی و راستی، جهانی به دانش بیاراستی. کنون خیره آهرمن دلگسل، ورا از تو کرده است پر داغ دل. دلی دارد از تو پر از درد و کین، ندانم چه خواهد جهان آفرین. تو دانی که من دوستدار توام، به هر نیک و بد ویژه یار توام. نباید که فردا گمانی بری، که من بودم آگه از این داوری. بکردم تو را آگه از کار شاه، مرا باشد از این نهفتن گناه. سیاوش بدو گفت مندیش از این، که یار است با من جهان آفرین. سپهبد جز این کرده بودم امید، که بر من شب آرد به روز سپید. گر آزار بودیش در دل ز من، سرم بر نیفراختی ز انجمن. ندادی به من کشور و تاج و گاه، بر و بوم و فرزند و گنج و سپاه. کنون با تو آیم به درگاه اوی، درخشان کنم تیرگون ماه اوی. هر آنجا که روشن شود راستی، فروغ دروغ آورد کاستی. نمایم دلم را به افراسیاب، درخشانتر از بر سپهر آفتاب. تو دل را به جز شادمانه مدار، روان را به بد در گمانه مدار. کسی کو دم اژدها بسپرد، ز رای جهان آفرین بگذرد. بدو گفت گر سیوز ای مهربان، تو او را بدان سان که دیدی مدان. و دیگر بجای که گردان سپهر، شود تند و چینم در آرد به چهر. خردمند دانا نداند فسون، که از چنبر او سر آرد برون. بدین دانش و این دل هوشمند، بدین برز و بالا و رای بلند. ندانی همه چاره از مهر باز، نباید که بختی بداید فراز.
همه مرد تو را بند و تنبل فروخت، بچاره دو چشمی خرد را بدوخت. نخستین که داماد کردت بنام، به خیرش شدی زین سخن شاد کام. و دیگر قط از خویشتن کرد دور، برای بزرگان همی کرد سور. بدان تا تو گستاخ کردی بدوی، فرو ماندن در جهان گفتگو. تو را هم زی اغریرثی هوشمند، فزون نیست خویشی و پیوند و بند. میانش به خنجر بدون نیم کرد، دل نامداران پر از بیم کرد. نهانش همین آشکارا کنون، چنان دان و ایمن مشو زو بخون. خرد بود و از هر دری پیشه بود، مرا هرچی اندر دل اندیشه بود. همه پیش تو یک به یک راندم، چه خورشید تابنده برخواندم. به ایران پدر را بینداختی، به توران همی شارسان ساختی. چنین دل بدادی به گفتار اوی، بگشتی همی گرد تیمار اوی. درختی بودین خود نشاندد به دست، که بود بار او زهر و برگش کبست. همی گفت و مژگان پر از آب کرد، پر افسون دل و لب پر از باد سر. سیاوش نگه کرد خیره بروی، ز دیدن نهاده بر رخ بر دو جوی. به یاد آمدش روزگاری گزند، کزو بگسلد مهر چرخی بلند. به روز جوانی سرآید شکار، بسی بر نیاید برو روزگار. دلش گشت پر درد و رخسار زرد، پر از غم روان لب پر از باد سرد. بدو گفت هرچون که می بنگرم، به بادافره بد نه اندر خورم. به گفتار و کردار و از پیش و پس، ز من هیچ ناخوب نشنید کس. چو گستاخ شد دست با گنج اوی، بپیچید همانا دل از رنج اوی. اگرچه بد آید همی بر سرم، من از رای و فرمان او نگذرم. بیایم کنون با تو من بی سپاه، ببینم که از چیست آزار شاه. بدو گفت گر سیوز ای نامجوی، تو را آمدن پیش او نیست روی. به پای اندر آتش نباید شدن، نه بر موج دریا بر من بودن. همی خیره بر بد شتاب آوری، همی بخت خندان به خواب آوری. همانا تو را من بسم پای مرد، بر آتش مگر برزنم آب سرد. یکی پاسخی نامه باید نوشت، پدیدار کردن همه خوب و زیشت. زکین ار ببینم سری او تهی، درخشان شود روزگاری بهی. سواری فرستم به نزدیکی تو، درخشان کنم رای تاریکی تو. امید استم از کردگار جهان، شناسنده آشکار و نهان. که او باز گردد سوی راستی، شود دور از کژی و کاستی. وگر بینم اندر سرش پیچ و هیونی فرستم هم اندر شتاب. تو زانسان که باید به زودی بساز، مکن کار بر خویشتن بر دراز. نه دور است از ایدر به هر کشوری، به هر نامداری و هر مهتری. 120 فرسنگ از ایدر به چین، همان 340 به ایران زمین. از این سو همه دوست داری تویند، همه بنده در کار و باری تویند. و از آن سو پدر آرزومند توست، سپه بنده و شهر پیوند توست. به هر سو یکی نامه کن دراز، بسیجیده باش و درنگی مساز. سیاوش به گفتار او بگروید، چنان جان بیدار او بغنوید.
بدو گفت از آن در که راندی سخن، زی گفتار و رایت نگردم زیون. تو خواهشگری کن مرا زو بخواه، همه راستی جوی و بنمای راه. نامه سیاووش به افراسیاب. دبیری پژوهنده را پیش خواند، سخنهای آگنده را برفشاند. نخست آفریننده را یاد کرد، که او بنده را از غم آزاد کرد. از آن پس خرد را ستایش گرفت، ابر شاه توران نیایش گرفت. که ای شاه پیروز و بهروزگار، زمانه مبادا ز تو یادگار. مرا خواستی شاد گشتم بدان، که بادا نشستی تو بام بدان. و دیگر فرنگیس را خواستی، به مهر و وفا دل بیاراستی. فرنگیس نالنده بود این زمان، به لب ناچران و به تن ناچمان. بخفت و مرا پیش بالین ببست، میانی دو گیتیش بینم نشست. مرا دل پر از رای دیدار توست، روانم فروزان ز گفتار توست. ز نالندگی چون سبکتر شود، فدای تن شاه کشور شود. بهانه مرا نیز آزار اوست، نهانی مرا درد و تیمار اوست. چون آمد به مهر اندر آمد بداد، بزودی بگر سیوزی بد نژاد. دلاور سی اسپی تکاور بخواست، همه تاخت یک سر شب و روز راست. به 3 روزه پیمود راه دراز، چنان سخت راه نشیب و فراز. 4م بیامد به درگاه شاه، زبان پر دروغ و روان پر گناه. فراوان بپرسیدش افراسیاب، چو دیدش پر از رنج و سر پر شتاب. چرا با شتاب آمدی گفت شاه، چگونه سپردی چونین دور راه. بدو گفت چون تیره شد روزگار، نشاید سپردن به بد روزگار. سیاووش نکرد ایج بر من نگاه، پذیره نیامد مرا خود برا. سخن نیز نشنید و نامم نخواند، مرا زیر تختش به زانو نشاند. از ایران بدو نامه پیوسته شد، به ما بر دری شهر او بسته شد. سپاه ز روم و سپاه ز چین، همه هر زمان برخروشد زمین. تو بر کار او گر درنگ آوری، مگر باد از آن پس به چنگ آوری.
اگر دیر سازی تو جنگ آورد، دو کشور به مردی به چنگ آورد. وگر سوی ایران براند سپاه، که یارد شدن سوی او کی نخواه. تو را کردم آگه ز کردار اوی، نباید که پیچی تو از کار اوی. شما محفل ادبی را به استقبال جشن هزاره شاهنامه ابوالقاسم فردوسی شنیدید.